تون بخور دیگه. مگه دیوونه شدی؟ نخواه تو چه جور آدمی؟ زن بابا هم انقدر ظالم نمیشه. آره خب بیا منو کتک بزن. برای چی وایسادی؟ دستت را افتاده دیگه، خجالتت هم که ریخته. دیگه ساکت نمیشینم. کمک میخوام. کمک. این آدم میخواد منو بزنه، میخواد جونمو بگیره. کمکم کنی. مگه دیوونه شدی؟ صدات میره بیرون. آره خب داد میزنم که یکی بیاد کمکم کنه. اصلا باید زنگ بزنم به پلیس، باید قشنگ شکایت کنم. نهادهای بین المللی هم باید بفهمن این آدم میخواد منو کتک بزنه. اون وقت ظلمی که تو به این بچه میکنی رو اونو من کجا شکایت کنم؟ دخترها میشن رفیق مادرشون و این شده هووی من. هنوز نه دندون داره و نه زور داره. اون وقت داره منو بدبخت میکنه. بزرگ بشه که دیگه بیچارم میکنه. بیا دخترم، بیا بابا جون، بیا عزیزم. دخترم غذا بخوره. این برای کیه؟ خانم جان گفتن پشت میز نمیخورم. باشه، غذاشو ببر. چی؟ غذاست خانم. نمیخورم. ببرش. خودتون گفتین بیارم تو اتاق. خب بذارش اینجا. حالا چرا وایسادی داری منو نگاه میکنی؟ گشنمه. شما صدام کردین. بشین. دو شب خونه نیومدی؟ بله. علت؟ ببینم مگه بی کس و کاری؟ دارم ازت سوال میکنم. بهتره علتشو از داداش بپرسیم. من از کجا بدونم؟ آخه به این چیزا چی کار دارم؟ تو این خونه همه کار خودشونو میکنن. خونه نیست که هتل. هر وقت دلشون بخواد میان و میرن. این دفعه چی گفته؟ آره بگو تا داداشت یه فرصت دیگه هم گیرش بیاد منو کتک بزنی. من رفتم. ناصر، قضیه دلخوری دست تمنا چی شد؟ الحمدلله خان داداش، الان دیگه بینمون صلح و صفا شده. من خیلی اشتباه کردم به حرفای بقیه گوش دادم. بقیه کسی جز ترلان نیست. دست از سر این بردار دیگه. این همه بهت احترام میذاره، اون وقت دعوا رو میندازی. خب احترام نذاره. بعدشم فکر میکردم یه مرد با غیرتی هستی. حس میکردم اسم نامزد و بشنفی یکم خونت به جوش میاد، ولی انگار نه. زنده داشت، حرمت تو حفظ کردم. از دست عصبانی نیستم، از دست خودم عصبانیم که با وجود اینکه میشناختم تو، اخلاق تو میدونستم، حرفاتو باور کردم. پس تو آتیش بیاره معرکه بودی. آره، ولی شعله هاش تا آسمون نرفت، زود خاموش شد. حیف شد واقعا. خوب گوشاتو باز کن ببین چی میگم.
راجع به خودم میتونم همه چی رو تحمل کنم، ولی اگه بلایی سر خواهر برادرم بیاد، هم میتونم جون بدم هم میتونم جون بگیرم. چی گیرت اومد؟ بگو با این کار چی گیرت اومد؟ آخه یه ذره هم نمیفهمی که با هر فتنه‌ای که به پا میکنی ارزشت جایگاهت تو دل ما کمتر میشه. چقدر میخوای خودتو کوچیک کنی؟ آخه چرا؟ یه چیزی هست به اسم عزت نفس، انقدرش هم نداری زندادش، حتی انقدر. ازهر وایسا. जैसे